فهیم در اینجا نیست این موقع ژورنالیستی فهیم. این بحثی گرم اطراف کتابی تازه نشر به عنوان انتیحاری است که اخیراً از سوی احمد فهیم کوهدامنی یک خبرنگاری افغان در دوشنبه نشر و رونمایی شد. انتیحاری از سرنوشت تلخ یک جوان افغان قصه میکند که به دام فریب گروه تروریستی میافتد، تجاوز میشود و حمله انتیحاری انجام میدهد. احمد فهیم کۆҳدоманӣ در کتاب خود با مثال روشن از یک راه جلب جوانان به گروه‌های تروریستی و آماده کردن مرگطلبان نقل کرده است. مؤلف میگوید این داستان بر پایه واقعیت‌های زندگی در افغانستان انشا شده است. او نوجوان را خانوادهش به خاطر آموزش کتب دینی روان کرده، اما برعکس تروریست ها بر از او درس های دیگه میتن، بر علاوه که درس های ضد ارزش های انسانی میتن و فکر از او را تغییر میتن. مؤلف کتاب انتیحاری تلاش کرده است در داستان خود قسمت پنهانی زندگی تروریستان را برای خواننده روشن کند. مؤلف میگوید هدفش از این اقدام هشدار به خانواده هایی است که فرزندان خود را به مکتب و مدرسه های مختلف برای تعلیم میفرستند. پهلوها را متوجه باشند که پسرهای از اونا را کیها آموزش میده. باید متوجه مربیان از اونا باشند، متوجه معلمینشان باشند. آیا اون مدرسه که اینا درس میخوانند یک مدرسه واقعا درست و مورد تایید حکومت افغانستان یا حکومت‌های کشورهای مختلف است؟ در مراسم رونمایی کتاب انتیحاری روزنامه‌نگاران و نویسنده‌های تاجیک هم محتوای این کتاب را برای جامعه تاجیکستان داغ و مهم ارزیابی کردند. خیلی موضوع داغ است در منطقه ما. این از یک طرف، از طرف دیگر که انتحاری روند خودکشی که از جانب شخصیت‌های علاهیده که در گروه‌های افراطی و افراطگرا تربیت می‌شوند و با کشورهای گوناگون فرستاده میشوند، تهدید جدی است برای تاجیکستان. برخی هم از چند نقطه در این کتاب انتقاد کردند. انتقاد هم بیشتر از صحنه‌های تجاوز شدن قهرمان داستان بود که مؤلف از آن چون یک راه اصلی جلب و چون مرگطلب آماده کردن جوانان یاد کرده است. دنیای طالبان یا عموما هر گروه تروریستی که هست دنیای هر رنگ است، دنیای هر خیله است و طرز مبارزه و تاکتیکای عملیات ها و طرز جلب کردن انتحاری ها و جوانان فقط آنگونه نیست که در اثر فهیم کۆҳدоманӣ انعکاس شده است. گرایش جوانان به گروه‌های تروریستی طی چند سال اخیر یکی از موضوعهای نگران کننده برای جامعه و مقامات در تاجیکستان هم هست.